این مسجد قبل از برسیم به اون مسجد شمشیرگرها یه منزل بود به نام برادران امینی. اینا هم از افراد متدین این شهر بودن که ما در طول هفته شب و شنبه جلسه قرائت قرآن منزل اینها داشتیم. خودشون هم رئیس قرائت قرآن بودن. با اون وضعیتی که قبل داشت این دوتا مرحوم آمادگی خودشون اعلام کردن که این خونه رو بفروشن و در اختیار فعالیت‌های مذهبی بگذارن. اون موقع آیه پیشوا امام جماعت مسجد شهدا، مسجد نو که الان مورد بحث ما هست و محوریت داره بحث ما به این مسجد، آیه پیشوا امام جماعت مسجد بودن. خب این آقایون امینی هم از اصحاب مسجد بودن. پیشنهاد کردن که این خونه رو حاضرین بفروشیم که بشه محل فعالیت‌های مذهبی و دینی. خب آقای پیشوا که امکان خرید نداشتن، یکی از متدینین این شهر به نام حاج خلیل مجرد، اگر افراد به اسمشون آشنا شده باشن، سراح احمدی یه تیمچه هست به نام تیمچه مجرد، هنوز هم هست تیمچه هست، اسمش اون بالا هست. این تیمچه متعلق به ایشون بود، حاج خلیل مجرد. ایشون حاضر شد پول خرید این رو بده، خونه رو از اون خرید و به نام آقای پیشوا شد سند مالکیت. بعدی که این خیابون احداث شد، اون خونه شد همون زیربنای اصلی بیت المهدی که الان مشاهده میشه که بریم یکم نزدیکتر و دیدی میشه. بله بریم که نزدیک همون بیت المهدی هم باشه. بله دقیقاً منزل همون مرحوم برادران امینی بود که فروش رفت. کوچه هم اینجا کوچه بود. مسجد شمشیرگر هم اون طرف که الان کاملا تو خیابون افتاده. ولی این که قسمت اصلی منزل اینها بود. البته بعدش دیگه آقای پیشوا منزلای اون طرف، منزل پشت رو چند تا واحد رو خریدن و همدست کردن و به صورت وضعیت فعلی در اومد که خب این هم از آثار باقی اون مرحوم هست که تلاش کردن این بنا رو به نام بیت المهدی که در واقع روبروی اون مسجد شمشیرگرها باشه. در کنار مسجد شمشیرگرها چسبیده‌اش یه منزل بود که از قدیم معروف بود به اینکه محل تولد میرزا محمد باب بوده، همون که بعدها از شبات رهبر بهائیت شد. حالا با نفوذی که انگلیس در وجود اوشون کرد و اوشون رو تحریک کرد که بالاخره تو امام زمان هستی و ایشون هم باورش اومد که همین هست و خب حالا وارد اون فرقه نخوام بشیم. اوشون دیگه یه خودباوری بهش دست داد و فکر کرد که واقعا همین هست و ادعای بابیت، یعنی باب امام زمان، بعد بهائیت، که البته ادامه کارش رو پسر عموش به نام میرزا بهاءالدین داد و مشهور به بهایی. الان گروهی داریم بابی که مرید ایشون هم، گروهی هم داریم بهایی که مرید پسر عمو هستن و خب الان او فرقه بهائیت در واقع منشأ اصلیش از اینجا بود که محل تولد این و این مکانم که الان کاملا تو خیابون قرار گرفته. حالا یکم هم جلوتر بریم در واقع دقیقاً مسجد اینجا که الان ضلع جنوبی خیابون شاید دستقپ است. مسجد شمشیرگرها اینجا، مجاورش هم خونه بود که متعلق به اون که خونه بخشش افتاد اینجا که از بین رفت. دو تا خونه، یک خونه دیگه هم گرفته بودن، محل تولد اینجا بود مجاور همین، و یک خونه دیگه هم گرفته بودن که محل باز فعالیت‌های این فرقه بود که ضلع غربی این مدرسه علمیه حجت ابن الحسن که این هم به وسیله آیت الله مجدالدین محلاتی ساخته شد.
قسمت از خونه ای که انتهای کوچه ضلع جنوبیش یا دست چپ ما بود، اینجا هست که افتاد داخل این مجموعه و در واقع برای که آثار اون فرقه که حالا یه فرقه ساختگی و جعلی بود از بین بره، این و یعنی مدرسه حجت ابن الحسن و بیت المهدی ساخته شد تو آثار کاملا از بین بره. مسجد شمشیرگرم که عرض کردم اینجا بود، منزل اصلی محل تولد اینجا. این مسجد منشأ خیلی، یعنی تمام افراد مذهبی سابق از سال شاید قبل از 42 محل تجمع افراد بود و خب افرادی که از اینجا برخواستن، حالا اسم بخوام ببرم شاید بعضیش از قلم بیفته، شاید عمده بچه های مذهبی این شهر توی این مسجد رشد و نما پیدا کردن و آگاهی پیدا کردن و تولید افراد انقلابی مرکز و پایگاه اصلیش اینجا بود. از این کنار بفرد از من کوچه هست اینجا به نام کوچه مسجد ایلخانی که مسجد ایلخانی در اینجا قرار گرفته. بعد از مسجد ایلخانی یک شبه امامزاده هست به نام بیبی دختران که حالا ارتباط مستقیمش با ائمه مشخص معین نیست، ولی خب مرکز مذهبی دینی هست. ادامه هم این یکم برین جلو، حالا از دور اینجا دیده میشه. مسجد ایلخانی اون درب روبرو هست. ادامه این مسجد میره بیبی دختران که گنبدش پیدا است از اینجا. بعد از این بیبی دختران با یه پیش خمارات شدن میرسد به مسجد به نام مسجد حاج میرزا هادی که اون مسجد هم هست. اون مسجد هم مرکز باز تجمع افراد مذهبی او زمان و برگزاری جلسات و تبادل نظر و فعالیت‌های سیاسی اون زمان، یعنی حدود 15 سال قبل از انقلاب تا انقلاب اینجا بود. جلسات رو متعدد گرفته می‌شده، افرادی هم سخنران می‌مدن و عرض کردم که مأمور سواک هم تو مسجد شمشیرگران می‌مد، هم اینجا هم مسجد دیگه. حالا این خاطره هم بعد نیست حذف بکنم. بله این مسجد ایلخانی است که به وضع سابقش مونده بدون هیچ گونه دستبردی و این جلو هم منزل شخصی یکی از متدینین این شهر بود به نام آقای محجلین. منزل شخصیش بود که وقف امام حسین کرد و بعد از فوت ایشون، یعنی در حین فوتشون زده شد زمین شروع به ساخت و بعد فرزندشون ادامه داده به صورت یه حسینیه. در واقع از پیش از انقلاب شروع شد تا بعد انقلاب تکمیل شده. الان به عنوان بنای مقدس عباسیه جلسات توسل به حضرت عباس شب‌های پنجشنبه اینجا برگزار میشد. جلوتر خیلی شلوغ میشد، مسجد به شدت پر میشد، اینها پر میشد، توی کوچه های اطراف تمام مردم میشستن. حالا بعدم که به صورت فعلی در اومد باز اون جلسات ادامه داشت تا چند سال قبل و الان با تعداد کمتری ادامه داره، ولی اون موقع در واقع همین این بهانه‌ای بود که مردم دور هم جمع بشن و توسلات داشته باشن. بعد از بیبی دختران عرض کردم که ادامهش میخوره به مسجد حاج میرزا هادی که از مسجدهای بسیار قدیمی باز شهر هست و یه مقدار پس کوچه هست. اونم همطور مرکز فعالیت‌های مذهبی بود. یه شبی بعد که جلسه سخنرانی تموم شد اومدیم تو حیاط. اون مأمور سواک که معدومم شد اسم ذوالقدر بود. تو حیاط بچه‌ها یه
ریختن روش به کتک زدن، همچی که دیگه ایشون توبه بکنه بخواد بیاد توی مجالس، چون نماینده شهربانی بود، میمد تو مجالس و گزارش جمع میکرد، اطلاعات میداد، افراد شناسایی میکرد با ذکر اسم و نام، میداد به اطلاعات شهربانی. یه شب همه تصمیم گرفتن که اینو کتککاری کنن جوری که دیگه نباشه. خب تو حیات مفصل کردن، خود آشلاش شد، اومد بیرون. 2 روز بعدش اومد سراغ ما. خب همه رو شناسایی کرده بود، اومد سراغ ما و ما رو گرفت به عنوان کسی که الان توی کتککاری مأمور دولت دست داشتیم. ما رو گرفتن و بازداشت کردن که حالا اون مقدمه بازداشت کوتاه مدت ما همین مثل انقلاب اسلامی بود. همه بله مال خیلی جالب‌تر، من شاید سال 43 42 43 44 در این حدود سال بود که یه اتفاق افتاد و خب دستگیری ما هم منشأش این کتککاری اینجا. البته او ما رو میشناخت، در جلسات متعدد ما رو میدید و زیر نظر داشت، اسم میدونست، محل کارم. بله ساواک اون موقع ساواک بود، ولی ایشون مأمور اطلاعات شهربانی بود. شهربانی هم در هم محل فعلی ارگ کریم خان اینجا بود. ایشون مأمور اطلاعات اونجا بود. افرادی که میگرفتن میبردن تو اطلاعات اونجا، مداری تخلیه اطلاعاتی شده، چند روز نگه می‌داشتن، اگر لازم بود که بازداشت بشن دیگه می‌فرستادنشون به زندان، که زندان هم قبلا همینجا بود، همینجا که الان شهربانی بود، زندان هم همینجا بود. بعد دیگه عادل آباد احداث شد و می‌فرستادن اونجا. توی مسجد هم منشأ اسد هم مسجد خوبی و خب مرکز فعالیت‌های دینی و مذهبی، افراد خوبی هم اینجا رشد و نمو پیدا کردن. مسجد حاج موسی هادی.